فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بیننده نوشتن پدری در بانکی که حساب سود به اصطلاح در این بانک هست حساب باز کرده، از اون پولا برای بچه‌هاش میاره، اگر از اون پولا استفاده کنن درست هست یا نه؟ آقا احمد از قشم پرسیدن. وقتی که مطمئن هستن یک پول ربا هست، استفاده کردن از پول ربا هم قطعا حرامه. هم عمل ربا یعنی انجام دادن ربا دادن، ربا گرفتن، گواه شدن بر ربا، همکاری کردن با گرفتن یا پرداخت کردن ربا، اینا همهشون حرام هست و چون این افرادی مورد لعن قرار گرفتن از جانب رسول الله صلی الله علیه و سلم و اگر میدونند که این پول حرامی هست به هیچ عنوان استفاده کردن از اون برایشون جایز نیست.